موسیقی رو شروع کردی اما نمیدونی بین این همه ساز کدوم رو باید انتخاب بکنی؟ تا آخر این ویدیو با من باش تا بهت بگم که چیکار باید بکنی. سلام، علی بختیاری هستم، آهنگساز و مدرس موسیقی. به این ویدیو خوش اومدید. توی این ویدیو میخوام درباره انتخاب ساز صحبت بکنم، انتخاب سازی که دغدغه خیلی از هنرجوهاست، مخصوصا اونایی که تازه موسیقی رو شروع کردن، به واسطه اینکه منبع مشخصی برای این قضیه وجود نداره. هنرجوها مجبورن که برن تو سایت های مختلف، ویدیوهای مختلف به صورت پراکنده ببینن تا شاید بتونن سازشون رو پیدا بکنن. کتاب ها هم در مورد سازها یا خیلی کلی هن، مثل کتاب درک و دریافت موسیقی، یا خیلی تخصصی هن، مثل اون کتاب هایی که داره توی دانشگاه ها تدریس میشه و به درد کسایی که تازه موسیقی رو شروع کردن نمیخوره. من برای این کار ویدیوهایی دارم میسازم که جداگونه در مورد هر ساز تو هر ویدیو صحبت میکنم. اما مخاطب من تو این ویدیو کسایی هستند که همین الان سریعاً میخوان برای خرید ساز اقدام بکنن. من برای انتخاب ساز 4 مرحله تعریف میکنم که تو این 4 مرحله بتونیم دایره انتخابمون رو کوچیک و کوچیک‌تر بکنیم تا به ساز مورد علاقمون برسیم. اولین مرحله، انتخاب سبک مورد علاقه. ببینم من توی موسیقی از چه سبکی خوشم میاد، راک، جاز، پاپ یا کلاسیک یا هر سبک دیگه ای. هر سبک سازهای مخصوص به خودش رو داره، بعضی سازها هم هستن که بین سبک ها مشترکن. مرحله دوم، انتخاب خانواده ساز. حالا من سبکم رو انتخاب کردم و تو اون سبک یه سری ساز دارم، حالا کدوم خانواده رو ترجیح میدم؟ خانواده زهی ها، بادی ها، کوبه ای ها، کلاویه ای ها. مرحله سوم، انتخاب رنگ صدا. به فرض من خانواده زهی ها رو انتخاب کردم، حالا توی زهی ها از رنگ صدای کدوم خوشم میاد؟ ویولون، ویولونسل، گیتار یا حتی هارپ. مرحله چهارم، مهمترین مرحله ما، حالا من با 3 مرحله قبل سازم رو تقریبا انتخاب کردم، یه دنیا 2 تا ساز انتخاب کردم، میام میشینم توی این مرحله از سازم اجراهای مختلف، از دوره‌های تاریخی مختلف و از سبک‌های مختلف رو نگاه می‌کنم. دیگه کاری ندارم سبک مورد علاقم چی بوده. مثلا ساز ویولون رو انتخاب کردم، میام میشینم از دوره کلاسیک، رمانتیک یا معاصر ازش اجرا می‌بینم، یا از سبک‌های پاپ، کلاسیک، امبینت یا حتی موسیقی خود و موسیقی ایرانی میشینم ازش اجرا میبینم. این باعث میشه که بتونیم از زوایای دیگه به سازمون نگاه بکنیم و با توانایی های اون ساز بیشتر آشنا بشیم و در نهایت با خیال راحت بتونیم سازمون رو انتخاب بکنیم. خب اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما اون رو لایک بکنید، نظراتتون راجع به انتخاب ساز رو حتما برام بنویسید تا بتونیم از نظرات شما هم استفاده بکنیم، و اگر فکر میکنید دوستی دارید که این ویدیو به دردش میخوره حتما با زدن گزینه شیر اون رو براش بفرستید. تا ویدیوی بعدی، فعلا.